خوش اومدی به این ویدیو. تو این ویدیو قراره در مورد مپ ها صحبت کنیم، چه بابل مپ باشه، چه شیپ مپ باشه، چه مپ معمولی که از خود بینگ مایکروسافت استفاده میشه و چه اشتباه زیاده موقعیت های مکانی ما داریم و اونا رو باید ببریم روی نقشه نشون بدیم، میان روی بار چارت نمایش میدن. اشتباه بسیار زیادی توی این مپ هست وجود داره که معمولا برعکسش هم اتفاق میفته. مثلا ما اطلاعات خاصی نداریم، میبریم روی نقشه نمایش میدیم. ببینید برای موقعیت های مکانیه که ما میریم روی نقشه، یعنی میخوایم یک مژری رو، یک میزان فروشی رو، میزان درآمدی رو روی مناطق مختلف. وقتی حرف از منطقه میشه ما باید بریم دنبال نقشه و از نقشه ها استفاده بکنیم. بریم با هم دیگه توی نرم افزار بیشتر در موردش صحبت بکنیم. ببینید من سه تا مپ ها رو کنار همدیگه قرار میدم، از جمله خود مپ و یه گزینه داریم به اسم فیلم مپ. نقشه حرفه‌ای مثل آژور رو بچه چون ما دسترسی نداریم اینجا نمیتونیم داشته باشیم، ولی خب آژور خیلی حرفه‌ای تره که میتونید ازش استفاده کنید. و خب شیپ ها گزینه‌ای هستن که ما فقط باید بریم سمت این که یک حالت شیپ فایلی داریم، تاپ جیسونش بکنیم و بتونیم بیاریم ازش استفاده کنیم. فعلا من برای این مثال از خود شیپ آمریکا استفاده میکنم که نمایش بدیم. خب تو بخش اول ما استیت پروینس رو داریم بچه‌ها. من میام اینجا کاتگوریش رو تبدیل میکنم به استیت پروینس و تایپش تغییر میکنه، توی لوکیشن قرار میدم و بابل سایزش رو هم میام سیلز رو قرار میدیم. خب خیلی راحت اینجا میشه تفکیک کرد دیگه، فروش بیشتر، دایره بزرگتر. فیلم مپ ولی خب یه مقداری خیلی بهتره و خیلی زیباتره. چرا؟ چون من میتونم اینجا بیام مناطق مختلف رو درگیر بکنم که مناطقمون توی سنترال، ایست، ساوس یا وسته. خب دوباره میام از خود استیت پروینس استفاده میکنم، این سری ریژن ها رو میدم توی لجند رنگی. خب میبینید همونجور که دارید میبینید کامل برای من اومد این جداسازی رو انجام داد، خیلی به تفکیک. حالا شیپ چی؟ دوباره من میام اینجا از استیت پروینس استفاده میکنم، لجند رنگی رو مثلا من میام اینجا و از سیلز استفاده میکنم. ببینید سیلز عددیه که بالا دیگه داره نمایش میده که خب این توی لجند رنگی اشتباهه. من فقط باید میام اینو توی کالر ساتوریشن قرار بدم و دارید میبینید هرچی پر رنگ تر بهتر. تفاوتش تو چیه؟ اینه که اون بک‌گراند دیگه وجود نداره. شما با فوکس بیشتر، کاربر میتونه با فوکس بیشتر روی نقشتون دریافت داشته باشه، برداشتی داشته باشه از اینکه بیشترین فروشش کمترین فروش چیه. اونا هم نقشه هم که بک‌گراند دارن، خب نسبت به چیزی که میخواید استفاده بکنید، حالا تم داشبوردتون دارک، میتونید دارک استفاده بکنید. توی بابل سایز ها میتونید دوباره رنگ هم دخیل بکنید که هرچی بیشتر فروش داشت رنگش سبزتر، کمتر بود و قرمزتر. این سه تا مدل نقشه‌ایه. ما توی یه ویدیو دیگه حتما در مورد نقشه های ایران شیپ فایل ها صحبت خواهیم کرد که کاستومایزش بکنیم. و همونجور بچه اگر ویدیو خود 3D مپ رو توی پاور بی آی ندیدید، لینکش بالا براتون الان ظاهر میشه، میتونید روش کلیک بکنید. اونجا در مورد شیپ ها به صورت کامل من توضیح دادم که میتونید از اون ویدیو استفاده بکنید برای کاستومایز کردن نقشتون. با مثلا شما میخواید در سطح خیلی ریزدانگی توی نقشه کار بکنید یا بیاید اصلا خودتون یه خروجی شیپی دارید میخواید بیاریدش تو پاور بی آی، فرق نمیکنه. شیپ حتما نقشه کشور نیست. شما میتونید یک ساختمان 3D رو شیپ کنید و بیارید تو پاور بی آی و ازش استفاده بکنید. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.